This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. آ آ ب ب آب آب با با بابا بابا باب باب با آب با آب پ پا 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 با پا با پا پاپ پاپ باب باب آت آت تا تا تاب تاب تات تات با پات با پات بابات بابات ا ا آ آ آ آ ا آ آ تا تا با با ر ر آر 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 بار بار آراء آراء تار